سلام دوستان، حالتون چطوره؟ خدا رو صد هزار مرتبه شکر که دوباره اومدیم پیشتون. قول داده بودیم که بعد از ساماندهی که حسام انجامش داد بیایم و بریم لار فدا کنیم واسه پیوند زدن. دوستان یه چند تا توضیح هست در مورد لاروا که تو خود زمانی که پیدا کردم بهتون میدم، و اینکه دوستان لاروی که میخواین انتخاب کنین حتما بین 1 تا 2 روز بعد عمرش باشه. حالا چجوری میخواین تشخیص بدیم 1 تا 2 روز؟ اونم اینه که اصولا لاروا 1 تا 2 روزه 1 میلیمتر 2 میلیمترن، 1-2 تا بند بیشتر رو بدنشون نیست و خیلی ریزن و تای حجره کاملا تو حدود 1 میلیمتر قرار دارن. دوستان ما باید بریم لاروهایی رو پیدا کنیم که بین 1 تا 3 روز 2 روز عمر دارن. میریم پیدا میکنیم بهتون نشونش میدیم. بریم. خب دوستان خدا رو شکر بالاخره پیدا کردیم قاب مورد نظر ما. این قاب کلن داخلش لارف های 1 روزه زیر 24 ساعت و تا 2-3 روزه هستش. و اینکه دوستان سعی کنین حتما قابی انتخاب کنین که مومش سیاه باشه، یعنی قهوه‌ای به تیره تر باشه، چون هم راحت تر میتونین لارو توش پیدا کنین، همین که موقع برداشت لار و پیوند زدنش با سوزن باعث خراب شدن حجره نمیشه، باعث نمیشه اون سوزنتون داخل حجره فرو بره، چون که مومای سیاه کلفت‌تر هستش و اینقدر توش زنبور بافته، توش برای موم زده دیگه قشنگ مستحکم شده دوستان. و همچنین موقع برداشت قاب، شما وقتی که قابو برمی‌دارین برای اینکه بخواید یه پیوند خوب و اینکه لارفاتون دچار آسیب نشن نباید زیاد شک یا تکونش بدین دوستان، نباید زیاد تکون بخواید، اصلا ضربه بهش نزنید. شما یک بار یا دو بار می‌برین داخل خود کندو میتکونین، بقیه‌ش رو لطفاً و لطفاً با فرچه بزنین دوستان، با فرچه خیلی آروم بتکنین زنبور از روش بریزه، چون که با ضربه زدن باعث میشه که لارو ها از کف حجره ها جدا بشن و ضربه بخورن و برن به کنارها و دیوارهای حجره ها بچسبن، و اگه به دیواره حجره بچسبن برداشتنشون فوق العاده سخت میشه دوستان. و اینکه بخاطر همین من همیشه بهتون تاکید میکنم که آروم، خیلی آروم باهاشون کار کنین دوستان. این از لارو مورد نظر ما. ضربه کندو رو میبندیم و میریم تا زمان پیوند زدن. خیلی مخلصیم. خب دوستان بالاخره رسیدیم به یکی از زمانهای خیلی مهم توی پیوند زدن. دوستان عزیز، برای پیوند زدن شما باید اول این حجرهایی که دفعه قبلم توی ویدیوی آموزشیش و معرفیش گفته بودم بهتون، باید اینا رو بسترسازی کنین. یعنی چی؟ یعنی زمانی که شما میخواید ملکه رو داخلش بزنین باید یک مواد یا مایعی باشه که این رطوبت ملکه رو از بین نبره این لاروا رو و باعث نشه که لاروا از بین برن. و اینکه باید یک مایعی بزنین که پذیرش زنبورها براشون راحت تر باشه. یکی از بهترین ها مخلوط ژل رویال با عسل تازه است که یه ذره رقیق بشه با آب مقطر. دوستان با یه مقدار خیلی کم زیاد هم احتیاج نیست ژل رویال داشته باشین. خب یکی تعداد دوستان میگن ما ژل رویال نداریم چیکار کنیم؟ شما میتونید از محلول عسل و آب هم استفاده کنید. میزان زدن این بسترسازی دوستان خیلی کم، نیاز نیست زیاد داشته باشین. ما یه چیزی داریم به نام یه قطره چیکونه، به این کوچیکی دوستان، خیلی خوشگل شیک، نگاه کنین وقتی که داخلش میره یک قطره کمتر دوستان، یک قطره کمتر به اندازه سر یه دونه چوب کبریت باید داخل اینها بسترسازی بشه. خیلی کم، اصلا نیازی نیست زیاد بشه، چون اگه زیاد از حد بشه موقعی گذاشتن لارف باعث میشه که لارف توش خفه بشه و غرق بشه. خیلی کم، فقط جهت اینکه رطوبت داخلیش حفظ بشه. محلی هم که شما دارین پیوند میزنین حتما سعی کنین خنک باشه، زیاد گرم نباشه، رطوبتش خیلی و خیلی زیاد و خیلی کم نباشه، هم متعادل، یعنی یکی از بهترین دمای ممکن متعادل با هوای نسبتا خنک توی تابستون هستش دوستان. و همچنین تقریبا باید تمیز باشه هم محیط داخلی جایی که شما میخواین پیوند زدن انجام بدین، گرد و خاک نباشه، آلودگی های دیگه مثل عطر و اینجور چیزا نباشه، سعی کنین یه جای تمیز و مطبوع خوب داشته باشین. دوستان یادتون این وسیله رو
اونجا بهتون معرفی کردم سوزن چینی بهش میگن. این سوزن یکی از خواص خوبی که داره، نگاه کنید نوکشو، خیلی نرم، لطیف و انعطاف پذیره. اول کار که شما میخواید این خیلی صافه و موقعی که میخواید داخل پروژه رو انجامش بدید این خم میشه به سمت بیرون. شما یک کوچولو، یک مقدار اینو با آب آغشته کنینش که هم به لاروا بهتر بشه، هم یه ذره سرشو خم کنید دوستان، که یه ذره خم باشه راحت تر موقع داخل حجره رفتن عمل کنه. دوستان شما این حجره رو میبینین، اگه دقت کنین حالت یو شکل لارو به سمت بیرونه، شما باید از قسمت یو شکلش بردارین که راحت تر برداشته بشه و اینکه این راحت بره زیرش. من اگه بتونم اینجا بهتون نشون بدم، نیا به این یو رو باید بنازیم پشت، به پشت لارو، به دیوار بکشونیم ورش. اگه بتونم اینجوری بتونمش دیدینش دوستان، اصلا عمل خاصی نیست. مثلا دوستان من دیدم میگن که ببرین داخل بچرخونین. دوستان هر کار اضافه داخل حجره داخل بسین ببینیم متاسفانه فوکوس نمیکنه. بسه بزرگش کنم، متاسفانه فوکوس نمیکنه. خودتون نشون بدیم روش یه لار به خیلی کوچیکه. دوستان هر کار اضافه داخل حجره باعث آسیب زدن به لارو میشه دوستان. پس لطفاً با تلاش بیشتر هی تمرین و تکرار باعث میشه که دستتون سریع میشه تو برداشتن لارو. حالا ببین پایین موقع قرار دادنش توی حجره رو بهتون نشون بدم. دوستان حجره که میبینین به همین شکل، شما میبین ته این یک دکمه ای داره که باعث میشه اون سفیدیه بیاد بیرون و باز میشه لارو بندازه داخل اینها. نگاه کنین، میبرین میذارینش انتها، ببین نشون بدم بهتون انتها، یه ذره سرش خم میشه روی آب، اینو فشار میدین و میکشینش بیرون، قرار داده میشه داخلش. نگاه کنین نبر، اگه آب یه موقع زیاد ریختین نریزین، این باز میشه که خفه بشه لاروتون. حتما حتما انتها یه ذره که سر اون لطیف اون پری که هست روش خم بشه، یه اینو فشار بدین میاد بیرون، این قرار داده میشه داخلش. خیلی آروم، اول کار احتیاج نیست شما انقدر سریع کاراتون انجام بدین. حتما بریم یه یو شکل دیگه رو پیدا کنیم، مثلا همین دوباره برداشته شد. اینجا توی چی نمیبینم خوب، از پشتش ببین، از پشت یو بندازین زیرش، خیلی آروم میاد بالا خودش. هیچش نه به چرخوندن داره نه به کار اضافه ای داره، میذارین داخل میاد بیرون تمام، همین به همین شکل. حالا ما رو سرعتی میزنیم میبینیم، نگاه میکنیم نورش میشه بزنیم. هم دست همون بر برشتنیم که آسیبی نزنیم به لار بتون. همین داخل حجره اصلا نیاز به چرخش نیست. زدیم اینو کامل زدیم دوستان، نگاه مدیم ادامه بدیم اینو کامل زدیمش. حالا یه بخش خیلی مهم دیگه که وجود داره،
شما زمانی که میزنین خب همیشه یه دونه نیست، یه موقع 30 تا 40 تا دارین میزنین، مثلا این اگه بذارین کنار خشک میشه، باعث میشه رطوبت لارفا بیاد پایین. حتما یک دستمال، یه حوله تمیز رطوبت بهش آشته کنین و آب بندازین روی اینها، بگذارین که این رطوبتش از بین نره تا زمانی که شما تمام خشاباتون رو پیوند بزنین. این اینجا باشه، یه چه هلوش 20 دقیقه نیم ساعت فرصت داریم دقیقا شما واسه زدن لاروا و بعدش میتونیم انتقالش بدیم به داخل کندویه که از قبل آمادش کردیم. خیلی دوستتون داریم، خیلی دوستتون، حتما امتحان کنید، حتما تمرین کنید. این کار نیاز به تمرین داره، نیاز به مداومت که کار داره تا دستتون روان بشه. خشابایی که ما زدیم اگه ببینیم، خشابا یکی دو روزه نیست، خشابا بدن موم آغشته شده، داخل کندو ها قرار داده شده، یک هفته، پنج روز، ده روز قرار داده شده، هی باهاشون پیوند زدیم، گذاشتیم، جواب نشده، دوباره تا اینکه پذیرفته بشه. دوستان تا پذیرفته نشه قبول نمی کنن. شما سعی کنین موقعی که اول کار کندوهاتون رو آماده چیزی میزنین، اینها رو هم داخلش قرار بدین، یا به شربت آغشته کنین یا به موم آغشته کنین، بذارین داخلش چند روز بمونه تا همبو بشه، تا پذیرشش بهتر بشه. دوستان ناامید نشین و تمرین رو تداوم داشته باشین. خیلی دوستتون داریم، خیلی دوستتون داریم. خب دوستان زدیم پیوند درست، بعد سریوسه این کارو انجام بدیم که زیاد زمانش طول نکشه. گذاشتیم توی این قاب مخصوصش، الان میخوایم انتقالش بدیم به داخل کندو. کندو هم که یادتون باشه از قبل مناسب درستش کردیم واسه پرورش. دوستان میبینین که جمعیت هم چقدره، فاصله بعد از قرارگیری قاب‌ها، فاصله‌ای که واسش قرار دادیم قرارش میدیم داخلش. تمام، این از این. دوستان در کندو رو میبندیم، میریم برای یه هلوشه 24 ساعت دیگه بهش میایم سر میزنیم که ببینیم چند تا رو پذیرفتن، چند تا رو پذیرفتن. یه هلوشه 3 روز هم اصولاً میگن 3 روز طول میکشه واسه زدن ژل رویال مناسب، ولی دارم بازم بهتون میگم باز این موضوع بستگی داره به مدل زنبورتون، به نژاد زنبورتون. میتونین یه هلوش 3-4 ساعت بعد از گذاشتنش هم برین سر بزنین ببینین آره قبول شده یا نه. و همچنین موقع تغذیه حتما و حتما شکر تا جایی که راه داره، یعنی اگه یه دونه شکر خوریدین فره فرش کنین دوستان این شکر خوری رو. تغذیهش باید کامل و عالی باشه. و همچنین اگر دارین کیک گرده واسش بذارین که این پروتئین تکمیل بشه، این کیک گرده بود، این گرده خودش یکی از عاملای اصلی سازنده ژل رویال. خیلی دوستتون داریم، امیدوارم که هر چی پیوند میزنین 100% بگیره، یعنی باحال، یعنی برین تو تولیدش رو اشغال کنین. خیلی عالیه، مخلصیم. Yeah, they are.